پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، پیر کامل رهبر پیران ما، رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، قطب الاقطاب زمان و غوث وقت، قطب الاقطاب زمان و غوث وقت، سرور و سردار سرداران ما، سرور و سردار سرداران ما، سرور سردار سرداران ما، سرور سردار سرداران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، قاطع اعناق باطل در زمان، او قاطع اعناق باطل در زمان، قاطع اعناق باطل در زمان، در سبب هالسيف از رحمان ما، در سبب هالسيف از رحمان ما، قاطع اعناق باطل در زمان، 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 در سبب هالسيف از رحمان ما، در سبب هالسيف از رحمان ما، نصف نامش سيف باشد مثل الله، نصف دیگر اسم آن رحمان ما، اسم آن رحمان ما، الله الله، نصف دیگر اسم آن رحمان ما، سيف رحمان، قاطع اعناق باطل در زمان، قاطع اعناق باطل در زمان، در سبب هالسيف الرحمن ما، در سبب هالسيف الرحمن ما، در سبب هالسيف الرحمن ما، او هست یقینا سيف رحمن پیر ما، هست یقینا سيف رحمن پیر ما، در میان علم و حلم درمیان علم حلم، درمیان علم حلم اسکان ما، علم حلم اسکان ما، علم حلم اسکان ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، علم تقوی و هنر دارد چنان، او علم تقوی و هنر دارد چنان، گشته از قاصر از او زبان ما، گشته از قاصر از لسان ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، پیروانش در میان مردمان، پیروانش در میان مردمان، متقی و هم منور باشد جانان ما، شکر لله پیروش گردیده، شکر لله پیروش گردیده، شکر لله پیروش گردیده، از خطر محفوظ و از عقیده و ایمان ما، از خطر محفوظ شد عقیده و ایمان ما، من چه گویم وصفی آن عالی مقام، مثل ما هست روشن و تابان ما، مثل ما هست روشن و تابان ما، که توانم من کنم اوصاف و قصرتم عضو لسان ما، قصرتم عضو لسان ما، حسن من باشد امیر محمد ضعیف، شکرهتم متاح جانان ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، پیر کامل رهبر پیران ما، حضرت مبارک صاحب جانان ما، حضرت مبارک
حضرت مبارك صاحب جانان ما پیر کامل رهبر پیران ما رهبر پیران ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما قطب الاقطاب زمان و غوث وقت قطب الاقطاب زمان و غوث وقت سرور و سردار سرداران ما سرور و سردار سرداران ما سرور سردار سرداران ما سرور سردار سرداران ما پیر کامل رهبر پیران ما پیر کامل رهبر پیران ما پیر کامل رهبر پیران ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما قاطع اعناق باطل در زمان او قاطع اعناق باطل در زمان قاطع اعناق باطل در زمان در سبب هالسيف از رحمان ما در سبب هالسيف از رحمان ما قاطع اعناق باطل در زمان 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 در سبب هالسيف از رحمان ما در سبب هالسيف از رحمان ما نصف نامش سيف باشد مثل الله نصف دیگر اسم آن رحمان ما اسم آن رحمان ما الله الله نصف دیگر اسم آن رحمان ما سيف رحمان قاطع اعناق باطل در زمان قاطع اعناق باطل در زمان در سبب هالسيف الرحمن ما در سبب هالسيف الرحمن ما در سبب هالسيف الرحمن ما او حس يقينا سيف رحمن پیر ما حس يقينا سيف رحمن پیر ما در میان علم و حلم درميان علم حلم درميان علم حلم اسكان ما علم حلم اسكان ما علم حلم اسكان ما پیر کامل رهبر پیران ما پیر کامل رهبر پیران ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما علم تقوى و هنر دارد چنان او علم تقوى و هنر دارد چنان گشت از قاصر از او زبان ما گشت از قاصر از لسان ما پیر کامل رهبر پیران ما پیر کامل رهبر پیران ما حضرت مبارک صاحب جانان ما حضرت مبارک صاحب جانان ما پیروانش در میان مردمان پیروانش در میان مردمان متقی و هم منور باشد جانان ما شکر لله پیروش گردیده شکر لله پیروش گردیده شکر لله پیروش گردیده از خطر محفوظ و از عقیده و ایمان ما از خطر محفوظ شد عقیده و ایمان ما من چه گویم وصفی آن عالی مقام مثل ما هست روشن و تابان ما مثل ما هست روشن و تابان ما که توانم من کنم اوصاف و قصرتم عضل و لسان ما قصرتم عضل و لسان ما اسم من باشد امیر محمد ضعیف شرح مدح جانان ما